مردی را تصور کنید که به تنهایی در دنیای پر از سایه‌ها و تاریکی چراغی از حقیقت روشن می کند. روح الله زم، نامی که همزمان ترس و امید را در دلها زنده می کند. این داستان مردی است که مرزهای شجاعت و خطر را در نوردید تا صدای مردم بی صدا شود. روح الله زم با نام اصلی محمد حسین در سال 1357 در تهران به دنیا آمد. او فرزند محمد علی زم، یکی از روحانیون برجسته انقلاب اسلامی بود و نقش مهمی در تدوین سیاست‌های فرهنگی و اجتماعی دولت انقلابی داشت. او به عنوان معاون فرهنگی و اجتماعی شهردار تهران و رئیس حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی فعالیت می‌کرد و در زمینه‌های مختلف فرهنگی، هنری و اجتماعی در ایران تاثیرگذار بود. روح الله در زمان جوانی در محیطی مذهبی و سیاسی بزرگ شد و به واسطه تأثیرات پدرش و با گذراندن سالها در محیطی که فشار سیاسی و اجتماعی شدیدی روی او وجود داشت، در نهایت تصمیم به ترک ایران گرفت. خروج او از ایران در سال 1388 و پذیرش پناهندگی فرانسه به دنبال بروز اختلافات عمیق با نظام جمهوری اسلامی بود که آن زمان به بعد تحت تأثیر قرار گرفت. این تجربه می توانست به نوعی تأثیر مهمی بر روح الله داشته باشد، زیرا او با دیدن انقلاب و تغییرات اجتماعی و سیاسی در ایران با یک زمینه ژرف فرهنگی و سیاسی بزرگ شد. خروج پدرش از قدرت و تأثیرات متعددی که در اوقات دشوار انقلاب اسلامی و پس از آن داشت، می توانست نقش مهمی در شکلگیری دیدگاه‌های روح الله زم نسبت به سیاست و جامعه داشته باشد. پس از رفتن او به فرانسه، روح الله تصمیم گرفت صدای خود را به طور جدی‌تر به گوش مردم برساند. او در سال 1395 سایت آمد نیوز را راه اندازی کرد. آمد نیوز به سرعت به یکی از منابع خبری پرمخاطب و جنجالی تبدیل شد. این سایت و کانال به افشای فسادهای دولتی، ناهنجاری‌های اجتماعی و سیاسی پرداخت و توانست توجه بسیاری را به خود جلب کند. این سایت با انتشار اخبار و اطلاعات حساس و محرمانه، به ویژه در مورد نهادهای امنیتی و سیاسی ایران، تبدیل به کابوس مسئولان جمهوری اسلامی شد. مشخصا من تو همون موقع، همون تایم، پالتای پول رو دیده بودم. یعنی به من نشون داده بودن که داشتن خارج میکردن و اینا. اون پالتا رو داشتن کجا بهت نشون دادن؟ موقع که داشتن از ایران خارج میکردن نشونت دادن؟ ببین، یه تیم حفاظتی داره این کارا که چند تا ماشین و اینا میرن. خب ما از اونجایی که تو همه جا آدم داریم، اینم بنده خدایی که رفته بود اونجا، اینم حالا یه جوری به من نشون داد دیگه، حالا نگم چه جوری، ولی یه جوری به من نشون داد. زم با استفاده از منابع مختلف اطلاعاتی رو منتشر میکرد که به شدت برای حکومت چالش برانگیز بود. اگر مایل به شنیدن ادامه داستان این مرد جنجالی هستید، همین حالا ویدیو رو لایک کنید. اما این مسیر پرخطر پایان خوشی برایش نداشت. هم سرشبکه سایت معاند آمد نیوزی که دقایق پیش به دست 23 رسیده و برای اولین بار منتشر میشه. در مهر ماه 1398 روح الله زم توسط نیروهای امنیتی ایران در یک عملیات پیچیده و فریبکارانه در عراق دستگیر و به ایران منتقل شد. روح الله زم هستم، مؤسس رسانه آمد نیوز. از اتفاقاتی که تو 3-4 سال اخیر افتاده پشیمونم. توی بحث رسانه ها که مصاحبه داشتم از اونم پشیمونم، و توی بحث اعتماد دولت ها، مشخصا اعتماد به دولت فرانسه، کار اشتباهی بود. این عملیات که با همکاری سازمان‌های اطلاعاتی کشورهای مختلف انجام شد، شوک بزرگی به جامعه بین‌المللی و البته طرفداران زم وارد کرد. Iranian dissident journalist Ruhollah Zam was executed on Saturday, according to Iran's state television. Zam was convicted of fomenting violence during anti-government protest in 2017. روح الله زم پس از دستگیری به سرعت به ایران منتقل شد و تحت بازجویی‌های سخت و طولانی مدت قرار گرفت. بازجویی‌هایی که به طور گسترده در رسانه‌های ایران پخش شد و سعی در الغای این داشت که زم به افساد فی الارض
و جاسوسی و همکاری با سرویس‌های اطلاعاتی خارجی اعتراف کرده است. تصور کنید مردی در تلویزیون ملی نشسته، چهره‌ای خسته اما مقاوم دارد. او به آرامی شروع به صحبت می کند، اما چیزی در صدایش وجود دارد که توجه شما را جلب می کند. سلام. تو این برنامه با کسی گفتگو می کنم که انتهای مسیرش چیزی جز ندامت و پشیمونی نبود. البته خودش اصلاً فکر نمی کرد به اینجا برسه و شاید بهتره بگم خوابش رو هم نمیدید. فکر میکردی یه روز بدون تعارف و آمد نیوز به هم گفتگو کنن؟ نه واقعا فکر نمی‌کردم. ولی دیگه مشیت الهی برای این قرار گرفته که فعلا با هم گفتگو. کانال مال شما بود یا نبود؟ ببین کانال مال هر کیه که درست کنه. درست کردی. خب دیگه کرکتورش من بود. خب حالا این که مثلا این که باشه بعد میگه من میخوام صدای مردم باشم، بعد میگم آقا این که به مردم میگی برو بمب دست ساز درست کن بنداز تو اختشاشات کف خیابون بمون نرو خونت، این کار من نه. بالاخره اختشاشات شما میگین اختشاشات، ما میگیم اعتراضات. این برنامه واکنش‌های بسیار وسیعی را در فضای مجازی به دنبال داشت. عده‌ای از مظلومیت روح الله زم گفتند که چگونه از او اعترافات به اصطلاح اجباری گرفته شده و عده‌ای خواستند این را بیان کنند که او در حال مظلوم نمایی است تا خودش را از این موضوعات تبرئه کند. در نهایت دادگاه انقلاب اسلامی تهران زم را به اتهاماتی از جمله افساد فی الارض و جاسوسی محکوم به اعدام کرد. موارد اتهامی متعددی که آقای روح الله زم داشتن، دادگاه 13 مورد از عناوین ریز اتهامات رو توأم با هم از مصادیق افساد فی الارض دونسته و به این جهت در مورد ایشون حکم اعدام صادر کرده و چند مورد دیگر که در زمره مصادیق افساد فی الارض نبوده بابت اونها به مجازات حبس محکوم شده که این حکم البته غیر قطعی است و قابل فرجام پایی در دیوان عالی کشور. این حکم با واکنش‌های گسترده بین المللی مواجه شد، اما هیچ کدام از این واکنش‌ها نتوانستند جلوی اعدام روح الله زم را بگیرند. حالا که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید، نظرتون رو در مورد روح الله زم در قسمت کامنت ها با من به اشتراک بگذارید. داستان زندگی و مرگ روح الله زم نمونه ای از مبارزه برای آزادی بیان و افشای حقیقت است. او با شجاعت و جسارت راهی را انتخاب کرد که در نهایت به مرگ انجامید، اما یاد و خاطرش همچنان در دل بسیاری زنده است. این داستان تلخ و غم انگیز بار دیگر نشان می‌دهد که در مسیر حقیقت و آزادی خطرات زیادی وجود دارد، اما آیا باید از این مسیر دوری کرد؟